اساسی The Spirit of the Constitutional Law 25 سال وقت گذاشتم، یه ربع قرن. برای بعضی قابل درک نبود، برای این حسودان چمن که همیشه راه میفتن مسخره میکنن و واقعا درک نمیکنن. میتونم فقط اینو بگم، حالا غیر از اینکه اگه مزدور نباشن و اینا، ولی میتونم بگم با افتخار امروز که شاید هیچ وقت دیگه تو زندگیم نتونم ارزشمندتر از این کتاب چیزی رو بنویسم. فکر نمی‌کردم هیچ وقت بعد از نوشتن کتاب رفیق آیت الله این حرف رو بزنم، ولی به ویژه بعد از دیروز که پرزیدنت ترامپ و بنیامین نتانیاهو توی پرس کنفرانس مطبوعاتیشون عملاً دقیقاً طرحی رو که در فصل 9 این کتاب در صفحه 220ش پیشنهاد کردن به نتانیاهو و پرزیدنت ترامپ، این طرح رو اکسپت کردن، پذیرفتن که برای غزه پیاده بکنن به عنوان یک مدل. خب باید هم افتخار بکنم و میخوام بریم با هم دیگه اون بخش رو بخونیم. من توی این کتاب که به عنوان یک کتاب درسی دانشگاهی، یک تکست بوک دانشگاهی الان توی دانشگاهی امریکا داره تدریس میشه، اومدم نمونه موفقی از اقدامات آمریکا رو در دنیا برای نیشن بیلدینگ، برای ساختن دوباره کشورها بعد از نابودیشون در جنگ‌ها، در حالا بحران‌های دیگه‌ای که پیش میاد، پیشنهاداتی رو مطرح کردم. به ویژه به ژاپن بعد از جنگ جهانی دوم اشاره کردم در فصل 1 کتاب که چجوری ژنرال آمریکایی اومد، آمریکا کنترل کامل ژاپن رو به دست گرفت و از اساس ژاپن رو دوباره ساخت و پیشنهاد کردم به بنیامین نتانیاهو در صفحه 220 کتاب که دقیقاً از همین روش برای غزه بعد از 7 اکتبر استفاده بکن. اینجا در کتاب نوشتم که This book can also serve as a valuable guide for politicians seeking to understand the silver bullet solution that exists as a matter of fact, drawing parallels with General Douglas MacArthur's post-war action in Japan. As I mentioned in the first chapter, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has a unique opportunity to bring about a similar transformation in the Middle East. و میتونید صفحه 220 این کتاب رو بخونید و توضیحی که دقیقاً بهتون دادم همین چیزی بود که توی این کتاب نوشتم. 1 سال پیش بیرون اومد، ژانویه سال 2024 بیرون اومد و واقعاً باعث افتخاره. چی دیگه میتونید